سلام دوستای عزیزم، امیدوارم حال احوالتون خوب باشه. به چنل خودتون خیلی خوش اومدین. توی این ویدیو اومدیم به یه محله باصفا و قدیمی تهران. اینجا منطقه 16 و محله نازی‌آباد تهرانه و ما الان تو خیابون اکبر مشهدی هستیم که جز خیابونای معروف این منطقه است. من تو این ویدیو قیمت یه سری اجناس رو هم بهتون میگم و اونا رو به دلار تبدیل میکنم. امیدوارم که دوست داشته باشید و مثل همیشه با لایک ویدیو از من حمایت کنید. از همتون ممنونم. ماشین کرایه هم ندی تا پولتون خلاص. خیابون اکبر مشهدی یکی از بازارهای اصلی جنوب تهرانه و امکانات خوبی رو برای مردم منطقه فراهم کرده. از کافی شاپ و رستوران گرفته تا میوه فروشی و مشاغل خدماتی و فروشگاه‌های پوشاک. قیمت پوشاک اینجا خیلی عالیه و یه مرکز خرید معروف هم به تازگی افتتاح شده که بهتون نشون میدم. همونطور که گفتم چند وقتیه مرکز خرید لوتوس مال اینجا افتتاح شده که امکانات خیلی خوبی داره. ویدیوی کاملش رو توی پیج گذاشتم و از طریق لینک بالای صفحه یا دیسکریپشن میتونید تماشا کنید و لذت ببرید. اینجا قیمت انواع مانتوها 398,000 تومنه که میشه حدود $7. قیمت کفشای زنونه هم تقریبا از 500,000 تومن شروع میشه تا حدود 1,000,000 تومن که میشه حدود $9 تا $19. انواع مدلای مانتو هم تو این فروشگاه 488,000 تومنه که میشه حدود $9.
نزدیکترین ایستگاه مترو به این خیابون و کلاً محله نازی‌آباد ایستگاه مترو بخاراییه که تو خط 1 مترو تهران قرار داره و میتونید با 10 دقیقه پیاده روی به اینجا برسید. اتوبوس‌ها و تاکسی‌های زیادی هم از مناطق مختلف تهران به این محله میان که میتونید از اونها هم استفاده کنید. خیابون اکبر مشهدی مرکز فروش لباس مجلسی زنونه، لباس عروس و لوازم آرایشیه و علاوه بر لوتوس مال، مرکز خریدای کوچیک و بزرگی هم این اطراف وجود داره. اینجا هم قیمت مانتوها 390,000 تومنه و اگه دقت کرده باشید قیمت اجناس دستفروشا با مغازه ها حدود 100,000 تومن ارزون تره و کلا تفاوت زیادی نداره.
بفرمایید همه مدل 250 زنونه بچه‌ونه هر چی بخوای هست. دوستای عزیزم لطفاً نظرتون رو تو قسمت کامنت ها بنویسید و خوشحالم که مثل همیشه با من قدم میزنید. اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا بتونیم روزای بعدی به جاهای جدیدی سفر کنیم و قدم بزنیم.